وقتی که فشارم میره بالا قرص فشار قلبو همزمان میخورم به دلیلی که واقعا سخته برام. حالا زمانی که بازی میکردیم شاید زیاد نمیفهمیدیم نسبت به بازی آره. اونی که بیرونه بیشتر میفهمید. حتی اگه من دارم بیرون میبینم نه آره. حتی اگه میباختیم شاید انقدر مثل تماشاچی عذاب نمیکشیم. ولی الان داری الان واقعا دارم جای تماشاچی نشستم و فشاری که میدونم چقدر زیاده. مرگ گاهی ضربه شبیه این یه حسرت وسط خوشی‌های روزگار، مثل وقتی تیمت در دربی جلوه اما یه سانت تا زدن گل بعدی کم میاری. مهرداد میناوند اما نه تنها هیچ وقت یه سانت عقب نبود، بلکه چندین متر از آرزوهاش جلوتر میدوید. اونقدر سریع تو پرسپولیس ستاره شد که الان کسی یادش نمیاد روزگاری در پاسم بازی میکرد. اومد به تیم مورد علاقهش، سمت چپی که زمانی دربست برای رضا شاهرودی بود و به نام خودش کرد. برای تبدیل شدن به جانشین رضا مالدینی همه چی داشت: استیل مناسب، تون صدای خوب و چهره‌ای که جزو انتخابای اول برای برنامه‌های نونوار شده تلویزیون در اواسط دهه 70 بود. برای شروع کیف کردن از وجود میناوند باید به یه روز سرد آذرماه سال 1375 سفر کنیم. وقتی تیم ملی نامید از شکست مقابل عراق در اولین بازی مرحله گروهی جام ملت‌های آسیا به یه برد خوب مقابل تایلند ضعیف نیاز داشت، به یه برد با یه گل قشنگ. شادی گلش اما هزاران برابر قشنگتر از گلش بود، همونی که سالها تو کلیپ‌های برنامه‌های ورزشی هم دیده می‌شد. بعدها با لباس تیم ملی سه تا گل دیگه هم زد. پاس یکی از زیباترین گل‌های تاریخ فوتبال ایران را هم برای دایی ارسال کرد. حسرت بزرگ رده ملیش هم شد اون موقعیت مسلمی که جلوی دروازه یوگسلاوی تو جام جهانی 98 هدر داد. برای شهرت در بیرون میدان به اندازه این فرصت های از دست رفته بدشانس نبود. یه آهنگ در وصف مادر خوند و یکی از اولین فوتبالیست خواننده های بعد از انقلاب شد. مهرداد درست به اندازه پا عوض کردنه قشنگش وقتی میکروفون مجریه برنامه پرتعدادی که بهش دعوت میشد و به دست میگرفت ابتکار عمل داشت. به اندازه ساکت نشستن از موندنم بدش میومد. همیشه دوست داشت وسط ماجرا باشه. برای همینم در روزای مد بودن بوندسلیگای آلمان بوندسلیگای اتریش رو انتخاب کرد. اولش فکر میکردیم اشتونگراس انتخاب بدیه، اما چشم باز کردیم و دیدیم کاری کرده که زمانی فکر کردن بهش هم برامون سخت بود. بازی مقابل رئال مادرید، اینتر و منچستر یونایتد. رقابت با بکام برای تصاحب توپ و تک زدن رو پای بزرگان منچستر یونایتد از میناوند چهره بین‌المللی ساخت. بعد پاس گل در آخرین بازی ملی مقابل اوکراین از فضای واقعی به فضای مجازی کوچ کرد. با همون سر و صداها، کوریا و البته عادت شوخی کردن با همه. مرد همیشه خندان و پر انرژی و بانشاد البته این اواخر تصمیم گرفته بود کوری خوندن رو هم کنار بذاره. من الان 4-5 ماه واقعا از این فضا مکنده میشم و میخوام نباشم، یعنی واقعا دوست ندارم، چون میرم بیرون میبینم شما با یه حرف زدن، با یه کلی خوندن اشتباه ممکنه خیلی از آدم ها رو تو خونه، خیلی از این بچه های کوچیک رو تو خونه واقعا دیگه کلی خوندن مال بچه. دو ماه قبل کارت عروسیشو به اشتراک گذاشت و جشن و پایکوبی رو به آینده بدون کرونا موکول کرد. آینده که هیچ وقت نرسید، زندگی جدیدی که به محض شروع تموم شد. تو کارت عروسیش نوشته بود سلامتی شما آرزوی ماست، اما سلامتیش آرزوی همه ما شد. ستاره نسل فوتبال ما بعد چند روز مبارزه سخت با ویروس کرونا خاموش شد. اینجا قلب خیلیا صرف نظر از علایق رنگی شکست و اونور دنیا فیفا و AFC و باشگاه سابق شیشتونگراتس براش پیام تسلیت فرستادن.
قرار بود برای باسابقه ترین ایرانی تاریخ لیگ قهرمانان اروپا معجزه بشه. اما این بارم مثل داربی در 1 سانتی متری گل توپ به تیر خورد و آرزوهاش حسرت شد. درست مثل ویدیویی که پیش پیش واسه روز پدر برای پسر و پدرش ساخته بود و دیگه نیست که تو روز پدر اونا رو در آغوش بگیره. پسرم آریا، من میدونی که همه زندگی ما حاضرم فدای تو بکنم و ببخش که تو این سالها نبودم کناره. من میخوام فقط به پدرم بگم که خیلی عزیزی تا به الان، تا اینجایی که رسیدم. مطمئنن خیلی روزا تلخ بوده، خیلی روزا شیرین بوده، ولی تو کلی زحمت کشیدم من به اینجا برسم. ممنون بابت همه خاطراتت و بدرود مهرداد مینوبند عزیز. باز امشب در اوج آسمانم راضی باشد با ستارگانم، امشب یک سر شوق و شورم از این عالم گویی جان یا بم زین شب ها.